Hi guys, welcome to our YouTube channel. Hello everyone, my name is Saji and this is our channel. If it's the first time you're watching us, this is our home, and tonight in this video we want to share our moments at home with our friends. Tonight we have a party in Persian style, with Persian food and with Persian hospitality. So stay with us. خوب هستی؟ سلام علیکم. خوش اومدین. خیلی دیر اومد. چطوری؟ آخ جون یه گل دیگه. خوبی هستی؟ نمیشه بیا زیدی. گفتم تهرانش هم نیست. بعد خب آره میگم دو پاره است. بعد دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. بچه در ولاگ بعد بعد بیارم بهت بگم این اومد خواست کاناپه رو بخره. بعد من دیدم یه زنه بود با شاید دانمارکی تو ولاگ بود. نخواستی هزینه کنی. بگم وقت ما نداریم. خسته است دیگه. آره دیگه. از مسعود میتونید کمک بید. چه میکنه این سپیده؟ چی کردم؟ احساس کردم سالش بالا شیرازی برام قرار من داره؟ الان چه ساعتی؟ همچین آدم های ولاگ بگیری هستیم. چیزی نخورده چیزی میشی. بچه من سپیده میخوایم براتون توی هیچ کدومونم بلد نیست. من بلدم چی؟ صدا میذارم میسته میذارم تا بگم آره بزن بالا بچه آهنگ
شروع کنیم. میگه کسی که دقیقا رو شروع کنه میگن کارمون رو تا مقصد بگیرش دفعه اون چیز جمع ساز بیا هی ما رو مسخره کنیم ببین چی میزنیم ما اونش میده این مریم رو یه شیرازی زارش نه بچه ها بفهم من سوزن فرش کنم بفهم و خودش هم میدم اوکیه چرا کاریسما نمیگیری؟ نه میخوام سپید راستی میلادنا ماشین خریدن چی؟ یا گفتن نهار نخوردن سیر بشی میکنیم که تمام بشه بله بعضیا گفتن نهار نخوردن ما هم گفتیم دیگه تو یه کارت نیه خانم دکتر لیاقت بله بله دیگه اینم شاست مایه ساز نیست اصلا مخصوص تنبیهی رو ممکنه یه کارتی بیاد که بعد چوب داشته باشی فلز تا بتونی بسازیش اون بنا رو بخوای بسازی باید داشته باشی بسازی. مثال ببین مثلا این کارگاه است شما برای اینکه این کارگاه رو بسازی بعد شیشه داشته باشی ببین علاوه بر کارت قهوه‌ای سر کارت توسی هم داریم اینا هم منابع ولی منابعی که دست انسان ساخته شدن مثل شیشه مثل